گفتگو. راحت باشید. راحت باشید. منزل خودتان است. منزل خودتان است. چه میل دارید بنوشید؟ چه میل دارید بنوشید؟ موسیقی دوست دارید؟ موسیقی دوست دارید؟ من موسیقی کلاسیک دوست دارم. من موسیقی کلاسیک دوست دارم. اینها سیدی های من هستند. اینها سیدی های من هستند. شما ساز میزنید؟ شما ساز میزنید؟ این گیتار من است. این گیتار من است. شما دوست دارید آواز بخوانید؟ شما دوست دارید آواز بخوانید؟ شما بچه دارید؟ شما بچه دارید؟ شما سگ دارید؟ شما سگ دارید؟ شما گربه دارید؟ شما گربه دارید؟ اینها کتاب های من هستند. اینها کتاب های من هستند. من الان دارم این کتاب را میخوانم. من الان دارم این کتاب را میخوانم. دوست دارید چیزی بخونید؟ دوست دارید چیزی بخونید؟ دوست دارید به کنسرت بروید؟ دوست دارید به کنسرت بروید؟ دوست دارید به تئاتر بروید؟ دوست دارید به تئاتر بروید؟ دوست دارید به اپرا بروید؟ دوست دارید به اپرا بروید؟